با عرض سلام دوستان خوب و مهربان من، امید که روز خوب و خوش داشته باشین و در امان خداوند یکتا باشین. دوستان خوب، در برنامه کتاب زندگی خوش آمدین. در این بخش ما کتابی را که تازه به اصطلاح پابلش شده میخوایم که کتاب خودم است برایتان معرفی کنم و این کتاب بسیار خوب است برای شما عزیزانی که از افغانستان هستیم یا فارسی زبان هستیم، از هر کشوری که هستیم به زبان فارسی صحبت میکنیم و یا ایران و تاجیکستان. بر مبنای یافته‌های ما از ریاضی به نوعی که استفاده میکنیم استفاده درست نمیکنیم و فکر میکنیم تنها ریاضی در جاهای کارکرد داره، اما بر اساس ادیان و ساینس فلسفه ریاضی بسیار عمیق‌تر و بسیار عظیم‌تر از چیزی است که ما امروز استفاده میکنیم. اگر ما ریاضی رو به صورت درست استفاده کنیم میتونیم که چطور مشکلات روزمره خود حل بسازیم و چطور میتونیم که در مسیر درست زندگی قرار بگیریم. و این کتاب ما The Seven Universe Key of Nikola Tesla فرمولا است که دانشمند قرن 18 همزمان با آلبرت انشتین در یک وقت بودن از کشور سایبریا که به فرانسه رفت و بعدا به امریکا مهاجرت کرد و دانشمند بسیار معروفی است که بر مبنای افکار زود میگفت 369 یا 369 کلید آسمان هاست و این کتاب ما به او مبنا است. و در این پروگرام که امروز اولین پروگرام است که ما ثبت میکنیم، با امید خداوند یکتا که بتانیم با دیگر دانشمندان، دیگر عزیزان ما پروگرام های خوبی داشته باشیم برای شما. و داشته های این کتاب، چون کتاب به زبان انگلیسی است، اینو میخوایم با مرور زمان آهسته آهسته ترجمه فارسی را به صورت لایف و یا زنده بیایم اینجا برای شما عزیزان تعریف کنم. او عزیزانی که میخواین که به حساس ریاضی، کارکرد ریاضی در زندگی روزمره ما چیز بدانن، پس این چینل برای شما خوب است. متاسفانه که در روی وبسایت ما این کتاب گنجایش نداره و ما نمیتونیم که ویدیو درست کنیم و روی صفحه وبسایت رسمی خود بگذاریم. به مو اساس یوتیوب بزرگترین منبع هست که ما میتونیم از این طریق دانلود کنیم فایل ها را و به صورت درست بیاریم تقدیم شما عزیزان کنیم و آهسته آهسته پیش میریم. بسیار منظم میخوایم پروگرام ما پیش بره و تا بتوانیم مسیج و پیام درست ما بتوانیم برای شما برسانیم، تا شما هم بتوانید که از این کتاب ما استفاده درست بکنید. کتاب ما در روی آمازون و روی وبسایت ما هست. اگر شما خواستین میتونید کامنت بانید در زیر از ویدیو، من لینکش بر شما روان میکنم. و بر اساس فلسفه ریاضی که ما صدیق افغان داریم، ما همراه صحبت کردیم، داشته های اونا چیز دیگر است، کتاب ما از چیز دیگر صحبت میکنه و به این اساس چیزی است که به اصطلاح در افغانستان ما همچون کتاب تاول چاپ نشده که هم از ساینس صحبت کنه، هم از ریاضی و هم از دین و اعتقادات. ما ادیان بسیار زیاد داریم در روی دنیا، اما یافته های ما چیزی را که نشان میده این است که همه ما در یک مسیر روان هستیم، همه با افکار دیگر و مشکلات روزافزونی که از امروز ما هیچ وقت نمیتونیم راه حل برای مشکلات پیدا کنیم. یک دلیلش هی است که ما ریاضی را به صورت درست درک نکردیم. اگر ما ریاضی را بتونیم به صورت درست و صحیح حل بسازیم و درست درک بکنیم، بعداً میفهمیم که چرا در نمازهای ما سوره های جفت و طاق است، چرا نمازها دو رکعات، چهار رکعات است، سه رکعات است، نه رکعات است. و می اساس نه تنها در دین اسلام بلکه در دیگر دین ادیان هم همچون مشکلاتی است که در قسمت ریاضی متاسفانه توجه خاص صورت نگرفتن. اما از فیلسوف ها و دوستان و عزیزانی که در گذشته ها در اروپا، در قاره امریکا، در آسیا راجع به قدرت ریاضی صحبت کردند،
بخصوص در کشورهای فارسی زبان ما شما. اما حقیقا روی پروگرام یا مخصوص ریاضی کسی درست توجه نکرده و به می مبنا ما آهسته آهسته پیش میریم و در پروگرام های بعدی ما شما را به هر صفحه، هر چاپتر راجع به نمبرهای ریاضی، راجع به ساینس و دین و اعتقادات ما صحبت میکنیم که میتونه یک کلید خوب و روشنی برای فردای اطفال افغانستان باشه. من بسیار آرزو داشتم که اگر بتونم کتاب به زبان فارسی چاپ کنم، اما متاسفانه که امروز افغانای ما به کتاب خواندن علاقه‌مندی ندارن و ای که نمیخواین بدانن یا در دنیای سوشل میدیا به نوع غرق شدیم که اما حقایق زندگی از دست ما رفته. به این اساس گفتم خوب است که این پروگرام به نوع لایف و زنده بیایم، نه هی که لایف باشم که مردم کامنت بدن. خیلی پروگرام تهیه میکنم میارم و میتونم در خدمت شما عزیزان قرار بدیم تا نظریات شما را هم داشته باشیم و نظریات ما هم داشته باشیم. در گذشته هم ما آمدم در چینل سوشل میدیا قبل از اینکه کتاب شروع کرده بودم دو اثر تازه کتاب می نوشتم، اما بعض عزیزان خواستن که چی داری؟ ما واقعا جواب نداشتم، میگفتم کتاب نوشته میکنم، اما خب این یک حرف بود. اما امروز این کتاب ما به اصطلاح کتاب است که همش به زبان انگلیسی است و در موضوع است. میتونین که پیدا کنین کتاب و خواستم که ایره به نوع درست و در نظر گرفتن دیگه دانشمندان افغانستان که همراهشان در تماس هستیم و هنرمندان افغانستان و کاپی از این کتاب برای چند تا دوستای خوب ما که اونها هم کتاب نوشتن برشان روان کردیم و دارن در دست خود. خب خوب است که بیاییم و پروگرام خدا آغاز کنیم و بتونیم که برای شما یک پیام خوب و درست در قسمت زندگی، در قسمت مثلا کارکرد روزمره چطور استفاده درست کنیم از ریاضی در قسمت دین، اعتقادات، ساینس، تا بتانیم یک کلید مشکل گشا برای نسل‌های آینده باشیم. در امان خداوند باشین، شاد و کامیاب باشین. اوقات بسیار خوش براتون می‌خوایم.